سلام و عرض ادب خدمت بینندگان عزیز. امید که همه جور و صحتمند و سرحال باشید و لباس عافیت بر تن داشته باشید. بینندگان عزیز، امروز برای شما درباره ماشینالات سردخانه و نصب آن در سردخانه میخواهیم معلومات بدهیم. ماشینالات را که شرکت سردخانه سازی اتحاد زرمتی به مشتریان عزیز پیشنهاد می نماید از معتبرترین کمپانی های جهان، هر یک از قبیل بتزر جرمنی یا آلمانی، بتزر چینایی و امرسان امریکایی می باشد که ساختار هر یک آنها فرق می نماید و با سایزهای مختلف می باشد که از 2 حرس پاور شروع شده الا 100 حرس پاور می باشد. در بخش نصب ماشینالات سردخانه بعد از ختم دیزاین و یا نقشه سردخانه توسط انجینران مجرب و مسلکی، ماشینالات سردخانه محاسبه گردیده و در داخل سردخانه نصب می گردد. بعد از دیزاین و محاسبه ماشینالات سردخانه، ماشینی که در خارج سردخانه نصب می گردد به نام کاندنسینگ یونت یا آوتدور می باشد که شامل کمپرسور، فن، موتور و غیره می باشد. ماشینالاتی که در داخل سردخانه نصب می گردد به نام اوپراتور یا ماشین داخلی می باشد که با سایزهای مختلف است و ماشین اوپراتور یا ماشین داخلی سردخانه نظر به ماشین خارجی سردخانه برای سردخانه محاسبه گردیده و در داخل سردخانه نصب می گردد و فعال می شود. شرکت سردخانه سازی اتحاد زرمتی در زمینه ساخت سردخانه با استفاده از ماشینالات پیشرفته فعالیت می نماید. اگر می خواهید سردخانه های استاندارد، معیاری و مجهز داشته باشید، تیم ما آماده است تا با تجهیزات مدرن و پیشرفته و کیفیت عالی برای شما عزیزان سردخانه ها بسازد.